بیننده عزیز، ویدیوی دوم آموزشی در لیست نمودن جنس در امیزون هست. اگر ویدیوی قبلی ما را تماشا نکردید، برین این ویدیو را تماشا کنید تا شما هم بفهمید که پروداکت ایدنتیتی را شما چطور درج کنید، از کدام راه ها میتونید شما پروداکت لیست کنید و همچنان پروداکت دیسکریپشن است. اگرچه بسیار کوتاه به این که ویدیوهای طولانی امروز کسی خوش نداره و مرور میکنه، ما در ختم این ویدیوها و ختم این مرحله یک ویدیوی مکمل کامل از صفر تا اخیر و لیست کردن اکتیو شدن یک جنس شما، ویدیوی کامل که ممکنه بیشتر از 45 دقیقه را وقت بگیره، اما اینجا بسیار کوتاه مرور میکنیم، فقط به شکل ابتدایی هست. اگر ویدیو قبلی ندیدید لطفاً برین ویدیو قبلی را تماشا کنید و بعدا بین ویدیو دوم آموزشی را تماشا کنید. نخست بالای پروداکت دیتیلز میم. ببینید شما وقتی که بالای از پروداکت دیتیلز صحبت میکنید، پس باید جنس را که شما انتخاب کردید و جنس را میخواهید به فروش برسانید درباره همه جوانبش باید بفهمید کدام موارد مهم است. اینجا امروز درباره پروداکت دیتیلز صحبت میکنیم. اول میم بالای کاستومایزیشنز. Does this product have a customization؟ هدف از چی است بیننده؟ هدف از این است که اگر شما در اپلیکیشن ها، در پلتفرم های علی بابا دیده باشید، در پلتفرم های تیمیو دیده باشید و شاین، این آپشن قابل اجرا هست، یعنی تطبیق میشه. یعنی فرض مثال شما یک تیشرت دارید و یا هم یک کیس آیفون دارید، در پشت کیس آیفون یک نام نوشته میشه، درست است؟ یا تصویر دیزاین میشه. شما کاستومایز میکنید نوره، یعنی شما انتخاب میکنید که عکس شما را دیزاین کنه آیفون یا در تیشرت و یا هم در هر آن جنسی که باشه، اما در امیزون امکان نداره. پس میگذاریم از این مدل نام. هر مدلی که شما انتخاب کردید و جنستون کدام مدل داره، اگزکت همون را اینجا میرسانید. اگر فرض مثال آیفون 16 سایز نوشته میکنید، سایز اگر مدلش آیفون 16 پرو مکس است، او رو نوشته میکنید. هر کدامش از این مشخص مدلش نوشته میکنید و مدل نمیش هم نوشته میکنید. سایز که مدل نمیش چی است؟ فرض مثال مکبوک پرو که مثال بر شما داده. این هم مهم است که شما باید این دیتیلز قبل در ویدیو قبلی هم گفتم که شما باید تمامی جنسی که شما او را به فروش میرسانید، تمامی مواردش به شکل یک فایل با خود داشته باشید و در حین لیست شما باید از او به راحتی کپی کنید و اینجا پیست کنید، براتون راحت میشه. پروداکت نمیشم میرسانید که مدل نیم چی است؟ فرض مثال آیفون است، سایز آیفون است، مانیفکتچررش کی است، سایز او را نامش نوشته میکنه، مثل نامای نایک است، پروتکتور است یا گمبل است، سایز. یا شما اینجا فرض مثال آلی خون نوکیا نیست، ما شما سر نوکیا صحبت میکنیم، نوکیا نیست یا سامسونگ است و هر چیزی که در اینجا هست شما این را میتونین برسانید، سایز. و بعد از اون سپیشل فیچرز. اینجا در مانیفکتچر بخشن یک معلومات میتونم. مانیفکتچرر یعنی کدام کمپانی یا کسی که تولید میکنه او را باید شما برسانید. کسانی که از علی بابا خریداری میکنن، نام کمپانی، کانتکت دیتیلز از او، ایمیلشان و آدرسشان، همه چیزش باید شما داشته باشید. وقتی جنس از کسی میخرید این چیزایش هست. ما در ویدیوهای بعدی بر شما در این مورد معلومات میتیم که کدام چیزا نیاز شما از سپلایر بگیرید. سپیشال کاراکترز یعنی کدام چیزای اضافی دارن یا و کدام موارد دارن. فرض مثال انتی فینگرپرینت هست، انتی سلیپ هست، یعنی لش همه چیزا. بر صورت این یکی نیز دونه زیاد است. فولدبل هست، یعنی میفهمید هیوی دیوتی پروتکشن داره یا نه. فرض مثال جنسای بسیار ثقیل هست، سنگین از وزنش بیشتر است، باید هیوی دیوتی پروتکشن داشته باشن. یا این همه چیزا رو شما اگه که انتخاب میکنید و طبق جنستان و طبق چیزی که شما داشتید او را شما باید در اینجا اضافه کنید، درست است؟ فرض مثال کاستومایزبل سل هست، کاستومایزبل انتخاب میکنید و هر آن چیزی دیگه. اگر شما تنها در یکی کفایت نشد دیگر رو اضافه میتونید و در اینجا دیگر نمیشه میکنید. همینطور هر اندازه که فیچرز داره شما میتونید فیچرز اضافه کنید.
در غیر از شما میتونید پس ریموو کنین اگر کدام فیچر اشتباه میشه او را پس اینجا ریموو کرده میتونید. و من بالای از استایلش کدام استایل است سیست استایلش نوشته میکنین متریال از چی استفاده شده، از متال است، پلاستیک است، از وود است یعنی از چوب هست، از چی از شما اضافه میکنید، یا میکس است شما اردویش اینجا میکس اضافه میکنید که یک هم از چوب است و هم از او است، یا شیشه هست شما هر کدامش اینجا اضافه میتونید. درست است. number of items یعنی چند دانه هست، کم است، زیاد است. هدف از این یعنی در حدود که به فروش برسه و یا هم تعداد از او یعنی دو تا یک جای هست یعنی جوره یا چطورکایی اینجا شما یکی براحتی یک رسانده میتونید. water resistant level چطور است یعنی ضد آب هست یعنی آب دو متر میره یعنی ناترین اگر در آب بره خراب میشه یا نمیشه یا خدمات داره یا نداره. water resistant هست اگر نبود not water resistance کلیک میکنید. سابجکت کرکتر ایره کلیک میکنید که چی است و کدام فعالیتی که ای انجام میتونه کرکترش انجام شه. پارت نمبرش است که بعضی چیزایش ممکن در بعضی اجناس وجود نداشته باشه از او شما مرور میکنید و نیاز نیست که بالای از او شما تشویش داشته باشید. و تیم است یعنی این چیزا بسیار آسان است اگر شما بفهمید. کامپیتیبل آیفون فون مدلز با کدام آیفون های دیگر ای میشه استفاده کنه آدم. اگر یکی بود دو تا بود استفاده میکنه. کستومر پیکج تایپ است یعنی چه قسم میره پیکج تایپ استاندارد کوشش کنین همگیتون بگیرین. استاندارد بهترین سایز است و میتونین آسانی او را بگیرین. پترن آیا پترن شده یا نه همه چیزا چیه. compatible devices با کدام نامایی که ایتمای دیگری که تقریبا مشابه هست. سیست فینش تایپش چی است، بالاخره آخری چیزی که فرض مثال اگر دو چیز کمپاوند کنی یا میکس کنی ترکیب کنی یعنی آخری نتیجهش چی میبره. سیست اینجا علمیم یونیت کاونت. یونیت کاونتش چقدر است. سیست اندازش تعدادش. یونیت کاونت تایپش چی است، اینچ است، متر مکعب است یا یک دانه پی سی هست، چی است او رو انتخاب میکنین. سیست ما شما زیادتر چیزایی است که کاونت میشنی محاسبه میشه. سیست این هم معلومات دیگهش تیم نیم است. انمی تو از ایتو گرافیک هست یا نیست نو کلیک میکنین. اگر بود گرافیک ایتو گرافیک می هست اون اگر نه همچنین انمی تو یکی ست نیمش چی است یعنی مکمل یک ست که برازو انتخاب میکنین. فرض مثال یک تعداد یک جنس میباشه که او 6 دانه پیس میباشه و هر مکمل 6 دانه پیس از او یک ست میباشه. درست است. این را انتخاب میکنین و این هم یک پرودکت دیتیلز شما که معلومات درباره یک جنس شما بود. سیست میریم به وریشن سالی. وریشن هدفش است که چند نوع هست، چند رنگ هست یعنی سمال هست، میدیم هست، لارج هست. کدام سایزهای مختلف را داره شما در وریشن اینجا انتخاب میکنید و بعد از اینکه در وریشن شما انتخاب کردید باز در آفر میرون سیفری. در این ویدیو فقط بالای وریشن ما شما صحبت میکنیم و به مخاطر ما کلیک میکنیم وریشن نمیره باید مده اینجا بعضی چیزا رو وارد کنیم که اینها بروه. بعد از اینکه شما پرودکت دیتیلز خلاص کردین بالای وریشن میرین. وقتی بالای وریشن رفتین اینجا مکمل سازی که شما قبلا در ویدیو قبلی اگر دیده باشید برین ویدیو را ببینین باز شما میفهمین که کدام چیزا را انتخاب کنید. درست است. و اینجا فرض مثال ایتم لنت است هر آن چیز که است اونمو را شما انتخاب میکنین. اورینتیشن هست، فینیش تایپ، سایز یعنی اسمال تایپ این چیزا هست. کلر ما قبل انتخاب کرده بودم که کدام کلرها هست کدامش نیست و انتخاب میکنید چون در آپشن با پرودکت سایز و این چیزا بود بر شما اینال فرض مثال ما قبلا سایز انتخاب نکرده بودم ولی نمیه و اما اینجا وقتی که ما شما او دیتیلز قبلا مکمل خلاص کنیم در اینجا بر شما در سایز هم میایه که ایتم سایز چی است و دیگه. اما به خاطر که شما بهتر بیاموزین ما یک از جنسی که جدیدن یک از دوستا میخواین لیست کنن برشان لیست میکنم و بعد از در ویدیو تکمیل در سیفتی کامپلینس با شما به شکل آموزشی بنمایش میگیرم تا شما بیاموزین. به خاطر از اینکه جنس هم برای یک تعداد اشخاص یکی از داده هایی که نباید با دیگران شریک شود در تجارت آنلاین هست.
به همون خاطر من همه نتونستم که یک جنس را واقعی بر شما به ثبت برسانم یا اکتیو کنم، چون در لیستینگ یا هم در لیست پرودکت اد میشه و یا هم یک دیتیلز را که باید آماده کنیم در ویدیوی مکملی که 45 دقیقه را میگیره. بعد از ختم ویدیوی کوتاه بر شما با آموزش میگیریم. درست است؟ و حالی در اینجا شما ببینید که کلر از فرض شما بلک یکی اد میکنین، رنگ سیاه داره و اگر کدام رنگ دیگر هم داره شما بلو را اد میکنین. اینجا بلک اد شد. اگر کدام رنگ دیگر هم داره شما میتونین اینجا اد کنین. میتونین اد کنین. هر اندازه رنگی که دارد شما میتونید رنگ اد کنین. اگر بخواید که سایز اد کنین شما میتونین سایز هم اد کنین. فرض مثال سمال یک دونه سمال است و ایره اد میکنین. کاتگوری یا وریشن همیره میگه که یک جنس چند نوع هست، چند رنگ هست. جنس همون جنس از رنگش فرق میکنه. جنس همون تی شرت است، اما تی شرت سمال است، لارج است، میدیم هست، ایکس است، ایکس ایکس ال هست. اینم تو اضافه میکنین. اد میکنین و اینجا اد میشه بر شما. اگر آینده شما نمیخواستین یا یک جنسی که شما نمیخواین به فروش برسانین دوباره ریستاک کنین، نمیکنین، انجام نمیتین، فقط کلیک میکنین دیلیت وریشن میکنین. وقتی دیلیت وریشن کردید باز در اینجا از شما از لیست حذف میشه. یا یک رنگی که شما نمیخواید او را ادامه بدید او را از لیستتون حذف میکنید، به مشتری ها نشان دادن نمیشه. درست است؟ و عالی هم دو جنس که شما اینجا انتخاب کردید اینجا درباره است که یا بلو لارج است یکی ای رنگ است با لارج است. اسمال ما حذف کردیم. اگر اینجا شما باز اینجا بزنین که اسمال، ببینید اگر شما باز اسمال اد کنین اینجا یک کاتگوری به اسمال چی شد؟ اضافه شد. و در دو رنگ ما دو جنس دیگر را داریم. پس اینجا باید یک اسکیو چی است درباره از این بر شما ویدیوی جدا درباره مخففات و کدها میسازم و همچنان external product ID را که بر شما میگیم و external product ID type است که بر شما میگیم که کدام داره، ECN داره. در ویدیو قبلی گفتم که هر پروداکت به خود یک ECN نمبر داره یا شما EN نمبر داره یا GTN داره. باید داشته باید GTN نمبر هم مصرف داره. اما چطور میتونید شما به شکل رایگان GTN بگیرین؟ در ویدیوهای بعدی بر شما تشریح میکنم. یعنی GTN اپرووال بگیرین و معاف شین از GTN. ایتم کاندیشن شما زیادتر وقت باید نیو باشه. خلاصه همیشه باید شما نیو بزنین و اینجا هم شما نیو میکنین همه چیزا نیو میزنین و اینجا قیمت های هر جنس. فرض مثال میشه لارج قیمت باشه، میشه این لارج رنگش که بیشتر مشتری داره و بیشتر تقاضایش زیاد است قیمتش بالا باشه. و همچنان اینجا بسیار براحتی شما فرض مثال میدین 10. لحاظ مارکتینگ کوشش کنین که اگر 10 بود قیمتش شما 9.99 بزنین. 10 کمی وزنش بالا هست، یک از 9 کرده، به همون خاطر باید شما 9.9 بزنین. درست است؟ و اگر 20 بود شما مستقیما 20 درج نکنین، او را 19.95 کنین. تفاوت نمیه، اما میشه که با نمی چند سنت که شما رقابت کننده دارید مشتری را شما از پیشش از خود کنین، چون او اگر 20 باشه 21 باشه شما 19 پایین تر است و اگر رنج خوب داده میتونید و مشتری با نمی چند سنت هم رضایتش حاصل میشه، یعنی قناعتش حاصل میشه. درست است؟ و هر کدام هم تو به شما میتونین. خب از این چند دانه هست؟ از این چند دانه هست؟ فرض مثال 20 تا از این هست. و از این چند تا 30 تا از این هست. اینو لیکوش کنین که در وقت خرید شما همین مشخصات را که شما اینجا درج میکنین فرمایش داده باشین و در وقت فرمایش شما تعداد در نظر بگیرید که کدام رنگ بیشتر فروش داره و کدام رنگ کمتر یا کم فروش داره. به همون خاطر اگر کم فروش داره شما فرمایش کم بتین و اگر فروش زیاد داره شما فروش تعداد از رو بالا بگیرید. صحیح است؟ هر کدامش اینجا بسیار براحتی میرسونین و ادامه میدهید. صحیح است؟ بعد از اینکه شما از این خلاص شدید میرین برای آفر و سیفتی کمپینز. پس این ویدیو تا امروز کافی هست. تا ویدیوهای بعدی شما را به الله و یار و مددگار میسپاریم. اگر ویدیو برایتان مفید بود با دوستانتان شریک کنید و اگر انتقاد و یا هم نظری داشتید با ما در کامنت بنویسید. سپاس از تماشای شما.